اله کسی است که ذاتش عبادت میشه و قانونش تطبیق میشه. از این خاطر باز ما شما پسان که کلمه را تشریح میکنیم باز میگیم که چرا لا اله میگن. نیست هیچ کسی که ذاتش عبادت شوه و قانونش تطبیق شوه الا الله، بغیر از کی؟ الله جل جلاله. خب بازی رو میگیم. خب از این خاطر عرب ها اله اونمون کسایی را که پرستش میکردن میگفتن ما این را عبادت میکنیم و قانونشان را تطبیق میکنیم، از این خاطر این اله میگفتن. و جمع اله آلهه میگفتن. چی میگفتن؟ آلهه. و صاحب لسان العرب، یکی از دیکشنری های بسیار بزرگ عربی هست، او میگه جمع اله آلهه می باشد. بتها را آلهه می گفتن. چرا؟ زیرا عقیده داشتن که آنها مستحق عبادت هستند. پس کسی که مستحق عبادت است و مستحق ازی هست که قانونش بالای مخلوقات تطبیق شود، او را اونا اله می گفتن. درست است نه؟ از این خاطر توحید الوهیت، پس کلمه الوهیت از چی گرفته شده؟ از اله گرفته شده. و اله به معنای چی است؟ به معنای کسی که ذاتش چی میشه؟ عبادت میشه و قانونش تطبیق میشه.